میفرستم خدمتون، حضورتون عرض ادب میکنم. هموطنان عزیز و ارجمند و آگاهم، این دو روز گذشته روزهای خاصی بود برای جهان آینده. چرا این را خدمتون عرض میکنم؟ تمام آن چرا که در این دو روز زیر ذره‌بین کنجکاوی قرار داده بودم حکایت از آن داشت که احتمالاً، عرض میکنم احتمالاً، کشتیبان را سیاستی دیگر آمده است. اگر یادتون باشد همه آنچه که امروز در جهان شاهد و ناظران هستیم از فرانسه آغاز شد، از پاریس، هنگامی که آقای خمینی را از عراق اخراج کردند و او به سوی کویت میرفت، در نیمه راه مامورین ایرانی و آمریکایی CIA آقای خمینی را ملاقات کردند و او را راضی کردند و به او گفتند که تو جانشین شاه هستی و بنابراین باید بروی به پاریس، در کویت احتمالاً جان تو در خطر خواهد افتاد. خمینی را با سلام و صلوات بردند و زیر درخت سیب نشاندند و از همانجا همه ماجراهایی که در طول این ربع قرن اخیر دیده ایم از همانجا آغاز شد. کمون که دیروز هنگامی که همه کسانی که همه رؤسای 60 کشور جهان در راهپیمایی اتحاد مردم فرانسه علیه تروریسم شرکت کرده بودند، آقای اوباما غایب بود و صرف نظر از اینکه غایب بود، دو نفر آقای اوباما و آقای کارتر گفتند که آنچه که روی داده است به دلیل اهانتی است که به مذهب اسلام شده است، اما نگفتند که این آزادی بیانی که آنها حامیان هستند چه حد و حدودی دارد، تا کجا آزادی بیان محسوب می شود و تا کجا در چارچوب مسائل امنیتی قرار می گیرد. عرض کردم که دو روز گذشته می تواند آغازی باشد بر شروعی تازه، برای آینده ای تازه، چرا که کار این واپسگرایان اسلامی در همه جای دنیا به گونه ای شده است که تقریبا تمامی مردم جهان ناراحت هستند. حتی آنهایی که به درستی معتقد هستند در چارچوب افکار خودشان به اسلام، فریادشان به آسمان رفته است که آنچه را که ارائه می دهید فقط آبروی اسلام را می برد و هیچ ربطی با مبانی اسلامی ندارد و سایر جهانیان نیز تکلیفشان روشن است. در بسیاری از پایتخت‌ها برای همدردی با مردم فرانسه و برای نشان دادن انزجار خودشان از آنچه که از بعد از آمدن آقای خمینی به عنوان انقلاب اسلامی معروف شد، انقلابی که خون می‌ریزد، کشتار می‌کند، 36 سال از آن ماجرای تلخ می‌گذرد، هنوز یادگاه‌های انقلابی در حکومت اسلامی برقرار است. در جهان دیده نشده است که یک ماجرایی آن هم تحت نام انقلاب 36 سال به طول بیانجامد. بنابراین به نظر می رسد که ما به پایان راه رسیده ایم. عرض می کنم ما، نه مردم ایران، مردم جهان، سیاستمداران جهان، آنهایی که نقشه راه می سازند، آنهایی که نظم نوین جهانی اعلام می کنند، اینک در برابر پرسشی عظیم قرار گرفتند. پرسشی نه از جانب مردم ایران به تنهایی، نه از جانب روزنامه نگاران به تنهایی، از جانب اکثریت مردم جهان، که این است آن نظم نوین جهانی که شما وعده اش را می دادید؟ آیا این همه جنگ و جدال و خونریزی و این همه کشتار انسانهای بیگناه در گوش و کنار جهان، اینها بخشی از همان نقشه نوین جهانی بود که شما ترسیم کرده اید؟ بنابراین این بار سیاستمداران،
این بار آن حکومت پنهان جهانی که این برنامه ریزی ها را برای گوش و کنار جهان انجام می دهد، به نظر می رسد که باید در برابر مردم جهان تغییر روش دهند، تغییر رویه دهند. اگر 12 نفر 12 روزنامه نویس در پاریس جان خود را از دست دادند، ما از یاد نباید ببریم که چه تعداد نویسنده و روزنامه نگار در ایران جان خود را از دست دادند و یا در زندانهای این رژیم قرون وسطایی در حال پوسیدن هستند. از یاد نبریم وقتی که بختیار را کشتن، دولت فرانسه هیچ نوع اقدامی نکرد تا بفهمد که این ماجرا چگونه انجام گرفته است. بختیاری که پسرش که پلیس فرانسه بود محافظت از خانه او را به عهده داشت، و ترورهای متعدد دیگری که در پاریس انجام شد، خونی که ریخته شد از این روزنامه نگاران مجله طنز، آغشته است به خون ایرانیان گریخته از کشور به کوچ رانده شده، مبارزین راه آزادی. خب بدیهی است که نمیتوان اجازه داد و گذاشت جهان به این شکل و صورت دستخوش مشتی واپسگرای اسلامی شود. آدمهایی که از اعماق غارهای تاریخ بیرون آمدند و هنوز تصور میکنند که جهان همان صحرای عربستان سعودی است و میخواهند دوباره خلیفه بسازند برای بخش بزرگی از مردم جهان، دوباره پیامبر به وجود آورند برای 1 میلیارد مسلمان جهان، میخواهند جهان را آنچنان که خود میپسندند اداره کنند، و این امکان پذیر نیست و این میتواند آغازی باشد بر پایان، آغاز اینکه به تدریج و آرام و شاید هم برعکس با یک جنگ خیلی گسترده به بساط حکومت اسلامی، اولین و بزرگترین و ثروتمندترین حامی تروریست های جهان پایان داد. می آیند در ایران ما جلسه اتحاد اسلامی می گذارند، یعنی شیعه و سنی و چه و چه و چه با همدیگه متحد شوند، در پایان همان جلسه اتحاد اسلامی اجازه نمیدهند مسلمانان سنی، یعنی اولین مسلمانان جهان، نماز جماعت خود را به طریقی که میخواهند برگزار کنند. در نتیجه آن عکس‌های مسخره انتشار می‌یابد که هر کدام از مسلمانان در یک گوشه سالن به سبک و سیاق خود به نیایش خدای واحد پرداختند، یک خدا و گروه‌های گوناگون مذهبی، آن هم در چارچوب فقط دین اسلام. این چنین است که عرض می‌کنم که نمی‌تواند این وضع ادامه پیدا کند. این چنین است که باور دارم عدم حضور آقای اوباما در گرد همایی بزرگ پاریس که 60 نفر از رؤسا و شخصیت‌های مهم جهانی در آنجا بودند، نشانه آن است که باید به این بساط خاتمه داده شود و این دیر و دور نیست. ما سال آینده از اواخر سالی که آغاز کرده این خواهیم دید که انتخابات ریاست جمهوری آمریکا به چه گونه‌ای میچرخد و شرایط چگونه است. در این میان فراموش نکنید که مذاکرات اتمی که شروع شده است در شرایطی آغاز می شود که همه کشورهای شرکت کننده در این گفتگوها معتقدند که حکومت اسلامی باید تسلیم شود، باید به شرایطی که کشورهای 5 به علاوه 1 می گویند تسلیم شود. در غیر این صورت راه چاره‌ای جز احتمالاً جنگ باقی نخواهد. تشکر میکنم از اینکه وقت گذاشتید و به این برنامه توجه فرمودید. هممان آرزو کنیم که آنچه که این 2 روز گذشت به واقع آغازی باشد بر پایان
واپسگیری های اسلامی 36 سال گذشته. تا فردا همه شما عزیزان را به ایزد مهر می سپارم. بدرود.